سلام، خیلی خوش اومدید به جلسه 8 که قرار کنار هم دیگه بگذرونیم. تا اینجا یاد گرفتیم در مایه و تم تعریفش چیه، چه کاربردی داره، ایده ناظر چیه، چطور میتونیم از طریق مشاهده و جستجو و تخیل به ایده برسیم برای نوشتن متن. با 36 نظریات نمایشی کاربردشون برای ایده یابی آشنا شدیم. در ادامه اومدیم به یک سری از تکنیک‌های بیسیک ایده یابی اشاره کردیم که اگر قفل بود ذهنتون و نمیدونستید که راجع به چی بنویسید، اصلا قصه هیچی نخورید، بدونید که یه عالمه ایده وجود داره برای نوشتن که شما ازش غافل شدید. فقط کافیه زاویه دید و نگاهتون رو تغییر بدید. یکی از این تکنیک های ایده یابی اصل مشابهت بود که به تفصیل در قسمت های قبلی راجعش صحبت کردیم. اصل پیوستگی، اصل نزدیکی، اصل همجواری و در ادامه قاعده انطباق، قاعده جانشینی، اصل تناقض، پارادوکس یا فضای متناقض نما، در واقع اصل تضاد شکل و زمینه. و امروز قرار با هم دیگه راجع به اصل جابجا کردن یا جابجایی صحبت کنیم در ایده یابی. اصل جابجایی چطور میتونه بهتون کمک کنه و تعریفش چیه؟ تا حالا به این فکر کردید که اگه بذارید اینجوری بهتون بگم، یه فیلم چند وقت پیش خیلی پخش شد از همین نخبه‌های عزیزی که مدال آورده بودن توی فیزیک و اختر، تو جام مدال طلا گرفته بودن، که خیلی برام جالب بود. هم خودم هم خیلی از اطرافیانم اون موقع راجع به این صحبت میکردن که این بچه ها فقط درس میخونن، نه این اصلا مثلا مهمونی، تولدی، بیرونی، تفریحی چیزی ندارن. خب این خودش یه ایده است برای نوشتن. اینکه آدمای درس خونه این شکلی، آدمهای نخبه، یه ریاضیدان، یه فیزیکدان، یه شیمیدان و امثال هم، مثلا اگر برن توی مهمونی 90 یا چطور رفتار میکنن، با چه چیزهایی مواجه میشن و چه ریاکشن هایی میدن. قرار نیست شما بیای از بیرون به این قضیه بپردازی. میتونی بگی توی اطرافت همچین شخصیتی وجود داشته و وقتی توی همچین جمعی قرار گرفته همچین اتفاقاتی براش پیش اومده. چرا اصرار دارم به این؟ چون حالا ما جلوتر میریم باز راجعش مفصل صحبت میکنیم. ما کلا 3 راه یا 3 سبک اجرایی و نگارشی داریم برای متن استندآپ کمدی. یه دونش که خب شوخی با خود و خانواده است که خیلی راحت و ملموس‌تره، چه از لحاظ نوشتن چه از لحاظ ارتباط گیری با مخاطب. یکیش دوربین مداربسته است که خیلی توی قالب شوخی‌های غربی ما می‌بینیم و توی ایران مثلا میتونم بگم کارهایی که شوخی‌هایی که آقای مهران مدیری توی برنامه دوره همی و جاهای دیگه انجام میدن اینجوری بود که مثلا گفت یه سری هستن فلان مورد داشتیم فلان فلان فلان. معلوم نیست که راجع به کی داره صحبت میکنه، راجع به یک جماعت نامشخصی صحبت میکنه که برای مخاطب هم آشناست و باهاش ارتباط میگیره. یه مدل ارائه استندآپ کمدی هم داریم که تیپیکاله، توی قالب شخصیتی خاصی قرار میگیره و بیشتر به نمایش نزدیکه. مثلا مثل اینکه شما یک کاراکتر معلمی دارید و در قالب اون معلمه میای اجراتو ارائه میدی، حالا با تیپ و استایل اون معلمه، یا مثلا چه میدونم کارگره، یا مثلا چه میدونم پزشکه و هر تیپیکال دیگر. چیزی که خیلی مهمه برای شروع در نوشتن متن استندآپ کمدی و ارائهش اینه که اتفاقا به نظر من برای اینکه خود رو به مخاطب پرزنت کنی برو سراغ شوخی با خود و خانواده. چرا؟ یکی اینکه اول کمتر به تو خورده‌ای گرفته میشه و کمتر دچار مشکل و معضل خواهی شد با مخاطب ها، چون که خیلی هنوز جا نیفتاده، اونم برای کسی که هنوز تعریف مشخصی از خودش به جامعه ارائه نداده بیاد با هر چیزی شوخی کنه. ما کلا آدم ها رفتی به ایرانی و غیر ایرانی هم نداره. حالا ماها خیلی بیشتر اینجوری هستیم که اگر یکی بخواد بیاد بگه مثلا فلانی اینو گفت مورد داشتی فلان، تو کی هستی که اصلا داری اینو میگی؟ تو خودت کی هستی؟ واسه همین انگار یک گاردی و یک حفاظی رو به وجود میاره بین تو و مخاطب که درصد ارتباط گیریت کم میشه.
کمدین هایی هم که در حال حاضر دارن از دوربین مدار بسته استفاده میکنن یا شوخیاشون رو ارجاع میدن به یک جماعتی، به یک اکثریتی و از قالب خود و خانواده خارج شدن، در گذشته متون و اجراهایی داشتن توی قالب شوخی با خود و خانواده که خودشون رو به مخاطب نشون دادن، پرزنت شدن توی ذهن مخاطب و حالا مخاطب ازش میپذیره که این بیاد با چیزای دیگه هم شوخی کنه. اگر از ابتدا این کار میکردن شاید خیلی اجرای موفقی نداشتن، شاید اصلا این طرفدارایی که الان دارن به دست نمی آوردن. نکته دیگری که خیلی مهمه، شما توی تکنیک در واقع توی قالب استفاده از شوخی دوربین مدار بسته داری یک احساس برتری و نسبت به مخاطب از جانب خودت ارائه میدی که این رو آدم‌ها دوست ندارن. مخاطب تو اصلا دوست نداره که تو نسبت بهش موضع بالاتری داشته باشی و احساس کنی که خیلی آدم خفنی هستی. نباید حس برتری رو از مخاطب بگیری و توی قالب شوخی با خود و خانواده این اتفاق خیلی درصد پایینتری براش وجود داره که پیش بیاد تو بخوای حس برتری از مخاطب بگیری. نکته دیگه که خیلی مهمه بچه‌ها توی در واقع نوشتن متنتون اینه که ببینید دوربین مدار بسته کلا خیلی سخت‌تره نوشتنش. چرا سخت‌تره؟ چون باید خیلی مسلط تر باشی به تکنیک ها. شوخی باید جوندارتر باشه، چون تو خواندن‌ها یکی از عناصر اصلی شوخیت رو حذف کردی که اون شخصیت تو یک فرد واحد نیستی که در قالب دوربین مدار بسته یک جماعتی رو داری قرار میدی در واقع شخصیت اصلی داستانه که این جماعت شاید یک ویژگی مشترک داشته باشن ولی ویژگی های دیگرشون رو من نمیدونم، پس تصویر درستی ازش نمیتونی من انتقال بدی توی قالب دوربین مدار بسته و خیلی تبحر خاصی میخواد در نحوه ارائه و در نحوه نوشتن شوخی که در شروع اصلا توصیه نمیشه. جدا از همه اینها که من همیشه تو کلاسام به بچه‌ها اصرار میگم آقا اتفاقا گارد نداشته باشید با متونی که قالب خاطره داشته باشه در شروع کار هنری و فعالیت هنریتون. چرا؟ میگم خاطره گویی مشکل نداره، تو قالب داستانی و خاطره اگر متنی رو ارائه بدید اشکالی نداره. ما ایرانی‌ها بچگیمون با قصه بزرگ شدیم، ما در گوشمون قصه میگفتن که ما بخوابیم، پس ما قصه گویی رو دوست داریم خواه ناخواه. واسه همینه که خیلی بهتر با قصه ها و داستان ها ارتباط میگیریم. حالا شما تا صبح بیاره نمیدونم روشن فکر میگن با کلاس میگن امروزی میگن، چون یه سری از عزیزان هستن فکر میکنن اگر ساز مخالف بزنن و خلاف جهت حرکت کنن، خلاف جهت منظورم اینه که اتفاقا خلاف جهت خیلی خوبه، خیلی وقتا تو رو جلو میندازه، ولی خلاف جهت اینجوریه که بهش اعتقادی نداری، فقط چون فکر می‌کنی تو رو با کلاس‌تر و با سوادتر و با دانش‌تر نشون میده ارائهش میدی. که مثلا میگن که من نمیدونم چرا این روزا همه فقط میان خاطره میگن، داستان میگن. عزیزم شما بیا اونجوری که فکر می‌کنی درسته اصلا اجرا نکن، چون میگی که من اگه میخواستم اجرا کنم خب من میومدم اجرا میکنم، تو داری اجرا میکنی، تو ادعات میشه اجرا کننده ای، تو باید بدونی اینا. خب ادعا نداری اجرا کننده ای، پس چطور ممکنه اینقدر نظر تخصصی بدی؟ من ادعا دارم اجرا کننده، من دارم کار تخصصی رو انجام میدم. اگر ادعا نداری نمیتونی نظر تخصصی بدی، میتونی نظر سلیقه‌ای رو به من بگی تو سلیقه من نیست، ولی نمیتونی تخصصی این نظر رو القا کنی به کسی. اگر نه بیا خارج از داستانگویی ارائه بده، من از شما یاد میگیرم. در وضعیتی که مخاطب تو رو نمیشناسه، هنوز با تو آشنا نشده، اصلا نمیدونه تو کی هستی، چرا باید بیا توی اون قالبی که داری ارائه میدی موضوعت بالا به پایین با تو ارتباط بگیره و به تو بخنده؟ برای خودت هم سخت‌تر نوشتن. تو قالب داستان نویسی تو راحت‌تر میتونی شخصیت پردازی کنی، راحت‌تر میتونی موقعیت‌های مکانی زمانی تعریف کنی، بنابراین متنت هم خروجی بهتری داره چون ذهن منسجم‌تریه در هنگام نوشتن همچین متنی. حالا برمیگردم دوباره به همون اصلی که داشتم توضیح میدادم که در واقع اصل جابجایی بود. گفتم آقا همین نخبه همین ریاضیدان اگر بیا توی جمعی که خیلی همخوانی نداره باهاش چطور رفتار با چه اتفاقاتی رو براش رقم میزنه، اینو نه تو قالب دوربین مدار بسته من بگو مثلا من همش با خودم فکر کنم اینایی که خیلی درس خوندن یا مثلا این نخبه ها وقتی میان تو مهمونی مثلا فلان میکنن نه این پر از مجهوله برای مخاطب نمیتونه تصویر درستی تو ذهنش بسازه که با تو ارتباط بگیره.
مگر اینکه بیای این متن رو اینطور پیش ببری که آقا ما یکی از فامیلامون هست، این خیلی درس خونه، معدلش فلان، کنکور رتبه فلان شده، عینک تستکانی میزنه. حالا شاید مثلا عینک تستکانی همه درس خونه که عینک تستکانی نمیزنه، همش سرش تو کتاب بوده و اصلا ازش سوال میپرسی کتابی با صحبت میکنه، کتابی جواب تو میده و و چند تا ویژگی از این آدم که در نزدیکی تو وجود داره به من ارائه میده که باعث میشه من این آدم رو متصور شم. من این آدم رو دیگه میبینم توی ذهنم با دیتاهایی که تو به من دادی. حالا بعد از این با تو همراه میشم اگر این آدم رو ببری تو موقعیت هایی که بهش نمیخوره و راحت تر با تو ارتباط میگیرم و میتونی کلی موقعیت خنده‌دار برای من بسازی. یا مثال میگم در همین اصل جابجایی، من یادمه که یه متنی بود اگر اشتباه نکنم راجع به چی بود، یادم بیاد بهتون میگم. تو اصل جابجایی متن کاملی داشتم برای همین راجع به اصل جابجایی بود. یادم خودم نداشتم، یکی از بچه‌ها نوشته بود، خیلی جذابم بود اتفاقا. یکی از بچه‌های ما یه متنی داشت توی فضای این که چون خیلی آدم مثلا خانوادگی خیلی مذهبی بودن و خودش محجبه بود کاملا، خیلی هم دختر گلی بود عزیز دلم، خیلی هم پرتلاش و مستعد. اومده بود یه متن درخشان نوشته بود راجع به این که رفته بودن توی مهمونی که خیلی به شخصیت و ویژگی‌های اخلاقی و رفتاری خودش و خانواده‌اش نمیخورد و چقدر متن جذابی بود، چقدر متن جذابی بود. تقابل این که ما می‌بینیم یک آدم به شدت به ظاهر مذهبی، به ظاهر منظورم اینه که یعنی از ظاهر که نه که الکی مذهبی، واقعا مذهبی بود، خیلی هم خانواده موجه و ماهی داشت. یک شخصیتی رو می‌بینی که ظاهری وقتی می‌بینیش میگه این خیلی آدم مذهبیه که هست یقینا، بعد میره توی یک مهمونی یا توی یک موقعیت ناخواسته قرار میگیره که باعث یه چیزا مواجه میشه که هم برای اون طرف مقابلش عجیبه هم برای خودش عجیبه و پر از موقعیت‌های خنده‌دار و بانمک بود که اگر ببینم ویدیو اجراش جایی باشه حتما لینکش بهتون میگم، بهتون اینجوری اطلاع میکنم که این اجرا رو کامل ببینید. به این میگن اصل جابجا کردن. بچه‌ها نکته که خیلی مهمه در جابجا کردن باید در نظر بگیرید اینه که شما اگر یک فرد غیر مذهبی رو ورداری ببرید تو فضای مذهبی، اونقدر خنده‌دار نمیشه که یک آدم مذهبی رو ورداری ببرید یک فضای کاملا متناقض با خودش، متناقض با شخصیتش، متضاد با روحیش و امثال هم. چرا؟ به خاطر اینکه باید از خود نویسندت بپرسی آقا کدوم به اون یکی ارجحیت داره، کدوم رو در اطراف خودم دارم بیشتر میبینم، کدوم برام عجیب تره اگر اتفاق بیفته. اینها سوالاتیه که باید در ذهن تو شکل بگیره و با پاسخ دادن به جواب اینهاست که به نتیجه میرسی بین این دوتا کدوم بانمک‌تر میشه. این که من یک آدم غیر مذهبی رو وردارم ببرم مثلا میگم توی مسجد، یا یک آدم مذهبی رو بردارم ببرم توی یک مهمونی، مثال یک مهمونی امروزی، چرا دومی برای من جذاب تره تا اولی؟ ببینید خواه ناخواه الان کسایی که میان مثلا استنداپ نه مخاطب های شما جوون هایی هستن که خیلی دیتای خاصی نسبت به مسائل مذهبی شاید حتی نداشته باشن. وقتی تو بخوای یه آدم اینچنینی رو ببری در یک موقعیت های مذهبی قرار بدی، چون آشنا نیست با اون فضا، اصلا این ارتباط برقرار نمیشه که بفهمه چه اتفاقی داره میفته و چطور داره پیش میره. کما اینکه اکثریت مخاطب های شما میگم کسایی هستن که خیلی آدم های مثلا سفت و سختی در این حوزه نیستن، آدم های راحت تری هستن و براشون همزاد پنداری نداره اصلا. یعنی میگه خب من برای من پیشم، برای این پیشم، برای اونم پیشم، این کجاش خنده داره، یه گاردی رو اصلا به وجود میاد. ولی بالعکسش براشون جذاب‌تره، چون انگار دارن مکاشفه میکنن، دنیای جدیدی رو پیدا میکنن. بنابراین هر وقت بین دوتا وضعیت گیر کردید از خودتون سوال بپرسید که کدوم اکثریت رو شامل میشه، کدوم جذاب‌تر و هیجانات بیشتری رو رقم میزنه. برید سراغ برای
جلسه بعدی که شما رو میبینم حتما برای اصل جابجایی حداقل 5 تا موقعیت بنویسید برام، میخونم و اگر بتونم کمکتون میکنم. دوستتون دارم. اما میشه از مخاطبای پیجم خواهش کنی که کانال یوتیوبمون رو سابسکرایب کنن و پیج جوک شعر رو فالو کنن؟ سابوش ولاغ نه مامان، سابسکرایب کنن یعنی اینکه دنبال کنن. بیان دنبال کنن. الان مثلا شما خب نخواد مهمون بیاد خونت، میری مثلا یه عالمه خرید کنی، میوه شیرینی بگیری، غذا درست کنی وقتی پیشکی قرار نیست بیاد خونت؟ نه سرم درد میکنه. آفرین. پس ما هم اگه ما رو فالو کنید، سابسکرایب کنید، براتون محتوا میتونیم تولید کنیم. اگه کسی اونجا نباشه برای کی میخوام تولید محتوا کنم؟ برای خودم نمیشه که. پس بگو منو سابسکرایب کنم، فالو کنم. بگو سابسکرایب کنم، خب فالو کنم. مرسی.